سلام به تو که این لحظه رو برای شنیدن پیامی از دیوان حافظ انتخاب کردی. امیدوارم هر جا که هستی دلت آرومتر از دیروز باشه و مسیر زندگیت روشن‌تر از قبل و اتفاقهایی در انتظارت باشه که لبخند رو دوباره مهمون چهرت میکنه. اگه با نیتی این پیامو باز کردی، امیدوارم تا پایان همراهی با من بمونی و شاید بین واژه‌های حافظ همون پاسخی رو پیدا کنی که مدت‌ها تو جست و جوش بودی. خدایا دلهایی رو که خستن به آرامشی برسون که هیچ طوفانی اون آرامش رو نتونه به هم بزنه. راه کسایی که در انتظار گشایش هستن رو روشن کن و امید و دوباره تو قلبشون زنده نگهدار. رزقی پاک و سلامتی پایدار و خبرهای خوش و نصیب همه همسفرای این لحظه من کن. اگر گرهی توی زندگیشون هست با لطف بیکرانت آسونش کن و اون گره رو هر جوری که صلاح میدونی براشون باز کن. من سکوت میکنم تا تو تمرکز کنی، تصور کنی هر آنچه که در انتظارش هستی. خب اگه آماده ای بریم سراغ غزل 440 از لسان و غیب حافظ شیرازی تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. میگه سحر باباد میگفتم حدیث آرزومندی، خطاب آمد که واثق شو به الطاف خداوندی. دعای صبح و آه شب کلید گنج مقصود است. بدین راه و روش میرو که با دلدار پیوندی. قلم را آن زبان نبود که سر عشق گوید باز. ورای حد تقریر است شرح آرزومندی. الا ای یوسف مصری که کردت سلطنت مغرور. پدر را باز پرس آخر کجا شد مهر فرزندی. جهان پیر رعنا را ترحم در جبلت نیست. ز مهر او چه میپرسی در او همت چه میبندی. همایی چون تو عالی قدر حرص استخوان تا کی. دریغ آن سایه همت که بر نااهل افکندی. در این بازار اگر سودیست با درویش خرسند است. خدایا منعمم گردان به درویشی و خرسندی. به شعر حافظ شیراز میرقصند و مینازند سیه چشمان کشمیری و ترکان سمرقندی. بریم با هم سراغ بیت به بیت این غزل و بعدش هم پیام و در آخر فال حافظ امروزو. توی بیت اوله که حافظ میگه هنگام سحر آرزوهامو با نسیم در میون گذاشتم. پاسخی درون جونم شنیدم که گفت به لطف و مهربانی خدا اعتماد کن. تفسیرش چی میشه؟ نخستین پیام غزل داره الان به من و تو امید میده. کار نداره چه مشکلی داری، چه گرفتاری داری، چه بدهی داری، چه مسیر نامشخصی داری، تردید داری. میگه خیلی از ما شب با نگرانی میخوابیم و صبح رو با اضطراب آغاز میکنیم. اما حافظ همینجا داره یادآوری میکنه که نقطه آغاز آرامش اعتماده. هر وقت احساس کردی همه راه‌ها بسته شده، هنوز راهی به اسم توکل باقی مونده. اعتماد به خدا به معنای کنار گذاشتن تلاش نیست، بلکه یعنی در کنار تلاش دل رو اسیر ترس نکنی، نترسی. از الان فکر 1 ماه دیگه، 2 ماه دیگه، سال دیگه، فکر آینده رو نکنی. توی بیت دومی که میگه دعای صبح و آه شب کلید گنج مقصود است. بری راه و روش میرو که با دلدار پیوندی. دعای سحرگاه و اشک شبونه
کلید رسیدن به آرزوهاست. اگر این مسیر رو ادامه میدی به محبوب حقیقی خودت نزدیک میشی. حافظ بر استمرار داره تاکید میکنه. موفقیت، آرامش، گشایش معمولا نتیجه یک لحظه نیست، حاصل استمراره. یعنی امید داشته باشی، یعنی تلاشت بهش پایبند باشی. تلاش اینجوری نیستش که امروز یه کاری رو با شور حسینی انجام بدی بگی خب الهی با امید تو ایشالله که فردا هم این قدرت و توان باشه. نه، باید فکر رو آماده کنی. مسیر طولانیه. انسانی که ارتباط قلبی خودش رو با خدای خودش حفظ میکنه حتی توی سخت‌ترین روزها احساس تنهایی نمیکنه. توی بیت سومی که میگه قلم را آن زبان نبود که سر عشق گوید باز، ورای حد تقریر است شرح آرزومندی. میگه قلم و زبون توان بیان حقیقت عشق رو نداره. حقیقت فراتر از واژه هاست که من و تو بخوایم اونو بنویسیم یا به زبون بیاریم. دقیقا مثل چی میمونه؟ بعضی از تجربه های زندگی رو نمیشه توضیح داد، باید اونها رو زندگی کرده باشی. مثل عشق، ایمان، آرامش و حضور خدا از جنس احساس و تجربه است، نه صرفاً یه سری کلمات. حافظ ما رو دعوت میکنه که به جای توضیح دادن خیلی از مسائل توی زندگی اون که میخوایم هی بیایم اونا رو توضیح بدیم، میگه گاهی زندگی کردن بیاموزیم، یکم سکوت کنیم تا توان داشته باشیم لمسش کنیم. دیدی دیگه میگن خدا به من و تو 2 گوش داده، 1 لب و دهن داده. یعنی چی؟ یعنی توجه کردن و گوش دادن مهمتره. توی بیت 4 میگه الا ای یوسف مصری که کردت سلطنت مغرور، پدر را باز پرس آخر کجا شد مهر فرزندی. میگه یوسفی که قدرت و حکومت تو رو مغرور کرده، از پدرت بپرس که محبت فرزندی چه ارزشی داره. حالا یعنی چی؟ یعنی قدرت و ثروت و موقعیت اگر انسان رو از محبت و فروتنی و خانواده دور کنه اصلا ارزشی نداره. حالا حافظ هشدار میده که هیچ موفقیتی نباید باعث فراموش کردن ریشه ها و اون نقطه عطف زندگیمون که خانواده است بشه. جهان پیر رعنا را ترحم در جبلت نیست، ز مهر او چه میپرسی در او همت چه میبندی. میگه دنیا ذاتاً مهربان نیست. کی گفته دنیا قراره به من و تو لطف کنه؟ و چرا اینقدر من و تو به وفاداری دنیا دل بستیم؟ چرا اینقدر فکر میکنیم که قراره همه چی باب میل ما پیش بره؟ حالا یعنی چی؟ این چیزی که تو بیت گفته معنیش چی میشه؟ میگه خیلی از رنجهای ما از توقعات نادرست سرچشمه میگیره. اگر از دنیا انتظار عدالت کامل داشته باشیم ناامید میشیم. اون ناامیدی حال بدی ما به خاطر انتظار و توقع. آرامش زمانی آغاز میشه که بدونیم دنیا قرار نیست باب میل ما باشه، محل آزمونه نه محل کمال. و جالبه که توی بیت 6 میگه همایی چون تو عالی قدر، حرص استخوان تا کی دریغ آن سایه همت که بر نااهل افکندی. میگه تو که ارزشمند و بلند مرتبه ای چرا خودتو گرفتار حرص و طمع کردی؟ حیف بزرگی تو نیست که خودتو اومدی بی ارزش کردی. این یعنی چی؟ یعنی بزرگترین سرمایه انسان شخصیت و عزت نفسشه. داره به من و تو هشدار میده که انرژی و زمان و استعداد خودتو صرف کسایی نکن که قدر نمیدونن. یعنی انسان باید بدونه وقت و انرژی و هزینه‌شو کجا و صرف کی و چی داره میکنه. در این بازار اگر سودی است با درویش خرسند است، خدایا منعمم گردان به درویشی و خرسندی. اگر تو این دنیا سود واقعی وجود داشته باشه سهم کسیه که با دل قانع و آروم زندگی کنه. خدایا منو به این خرسندی برسون. خرسندی به معنای توقف نیستا،
یعنی در مسیر رشد اسیر حسرت دائمی نباشیم. خیلی از انسان‌ها ثروت فراوون دارن اما آرامش ندارن، در حالی که سراغ داریم انسان‌هایی که قانعن و سرمایه خاصی نداره ولی آرامش همراهشه. به شعر حافظ شیراز میرقصند و مینازند، سیه چشمان کشمیری و ترکان سمرقندی. و حافظ زیبایی شعرش رو این چنین بیان میکنه که مردم سرزمین های دور با اون شادی میکنن با شعر حافظ. سخنی که از دل برآید مرز نمیشناسه. حقیقت، زیبایی، صداقت همیشه موندگاره و دل انسانها رو در هر زمان و مکانی به همدیگه نزدیک میکنه. حالا با هم بریم سراغ پیام این غزل. حافظ توی این غزل بیشتر از هر چیزی از اعتماد سخن میگه. اعتمادی که نه از روی بیخبری ها بلکه از روی تجربه و شناخت شکل گرفته. در واقع میگه وقتی انسان همه چیزو تنها با معیارهای ظاهری بسنجه ناامیدی بهش غلبه میکنه. اما اگر باور داشته باشه که پشت هر تأخیر حکمت و پشت هر سختی رشدی نهفته است، نگاهش به زندگی تغییر میکنه. دعا، امید، فروتنی و خرسندی و آرامش 4 ستون اصلی نگاه حافظ توی این غزله. توی زندگی امروز فشارهای اقتصادی و نگرانی درباره آینده، حالا چه میدونم مثلا روابط پیچیده، مقایسه دائمی با دیگران و سرعت بالای زندگی ذهن من و تو رو خسته میکنه. حافظ نسخه‌ای ساده اما عمیق داره ارائه میده. میگه به جای اون که همه توان خودت رو صرف کنترل چیزهایی کنی که در اختیارت نیست، بهتره دل رو آروم کنی. وظیفه خودت رو انجام بده. امید رو حفظ کن. اجازه نده حرص و غرور یا توقعات بیپایان آرامشت رو به هم بزنه. این نگاه نه به معنای انفعالا، نه به معنای این که پا بندازی رو پا بگی حالا الهی به امید تو هر چی شد دیگه حالا میشه. به معنای زندگی آگاهانه است. این پیام، این غزل یادمون میده که ارزش واقعی انسان نه در میزان دارایی، نه در جایگاه اجتماعی و نه در تحسین دیگران، بلکه در آرامشیه که درون خودت میسازی. کسی که امیدش رو حفظ میکنه فروتن میمونه، به لطف خدا اعتماد داره و دلش رو با قناعت و مهربونی بلد زنده نگه داره. حتی اگه همه چیز مطابق میلش پیش نره باز هم احساس شکست نمیکنه. این همون پیروزی خاموشیه که حافظ از اون سخن میگه. اگر خیلی وقت مهمون من باشی تو این کانال، نگاه ما مخالف پیشرفت نیستیم، ما به هیچ وجه مخالف ثروت نیستیم. ثروت همیشه گفتیم یک ابزار روحانی برای زندگی تو این زندگی مدرن امروزه. کجا رو داریم اصلاح میکنیم؟ اون جایی که ما فرق بین تلاش کردن و به دست آوردن رو نمیتونیم فرق و مرز بذاریم با اون جایی که باید رها کنیم و بسپاریم. اینو میخواد به ما بگه. صحبت از اطمینانه. حافظ تو همین غزل همون بیت نخست داره میگه آرزوهاتو نمیگه رها کن، میگه اطمینان داشته باش، از اضطراب آزاد شو. میگه خیلی از انسان‌ها تصور میکنن ایمان یعنی نداشتن خواسته. همچین چیزی نیست. در حالی که حافظ نشون میده میشه آرزو داشت، تلاش کرد، دعا کرد و در عین حال دل رو اسیر نگرانی نکرد. اینه صحبت از این داره میکنه. راز پنهون این غزل اینه و هشدار میده که میگه 3 چیز این اطمینان رو از بین میبره. اون درکی که خودت ساختی، غرور، حرص و وابستگی افراطی به دنیا. هر 3 باعث میشه انسان ارزش حقیقی خودش رو فراموش کنه. در مقابل خرسندی و فروتنی نه نشانه کم خواستن بلکه
نشونه شناخت ارزش‌های واقعی زندگیه. حافظ میخواد که ما بدونیم که آرامش پاداش رسیدن به همه خواسته ها نیست، بلکه نتیجه نوع نگاه ما به مسیر زندگیه. و همون جوری که قولشو بهت داده بودم، بریم سراغ فال این غزل. اگر با نیتی این پیامو باز کردی، پیام بیش از هر چیز دعوت به آرامش و اعتماده. شاید مدتیه که برای رسیدن به خواسته داری تلاش میکنی و نتیجه اونجوری که انتظار داری پیش نرفته. حافظ تو رو تشویق میکنه که امیدتو از دست نده و مسیر درست رو با صبر ادامه بده. این غزل نشونه اونه که دعا، نیت پاک و استمرار در تلاش بی ثمر نمیمونه. هر چند زمان تحقق آرزوها همیشه مطابق خواسته ما نیست و این فال یادآوری میکنه که مراقب باش غرور و عجله و حرص تصمیمات تو رو تحت تاثیر قرار نده. در واقع اینو میخواد بگه، میگه اگه لازم نیست که از کسی خیلی دلگیر باشی، اگه باید رابطه ای رو با مهربونی ترمیم کنی، یا اگر لازم توقعی رو از زندگی کم رنگ ترش کنی، الان وقتشه. این بازنگری به زندگی باید امروز باشه. آرامشی که در پی اون نصیبت میشه شاید بیش از اون که در بیرون پیدا بشه باید در درون خودت شکل بگیره. با امید حرکت کن، به لطف خدا اعتماد داشته باش و مطمئن باش هر قدمی که با نیت پاک برداری تو رو به جایگاهی بهتر از امروزت نزدیک میکنه. این بود پیام امروز. اگر از همراهی با حافظ و پیام‌های عمیق اون لذت میبری، این ویدیو رو لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن و اونو به اشتراک بذار با کسی که فکر میکنی بهش نیاز داره. تا پیام بعدی امیدوارم آرامش و امید و خبرهای خوب مهمون همیشگی زندگیت باشه. پوینده باشی و پایدار.